با درود به شما دوستان گرامی، در این ویدیو قصد دارم این صندلی چرخدار رو تعمیر کنم. مشکل این صندلی و کلا صندلی‌های اداری و گیمینگ اینه که بعد از یک مدت استفاده صدا میگیره. برای رفع این مشکل اگه در گوگل سرچ کنید چند سایت درباره این موضوع مطلب نوشتن، ولی انجام اون روش‌ها این مشکل رو به صورت موقت رفع میکنه و حتی در بعضی از مواقع یک سری مشکلات دیگه هم ایجاد میکنه. مثلا در این سایت گفته که از اسپری روانکننده باید استفاده بشه. رایج‌ترین اسپری روانکننده در بازار اسپری WD-40 هست که اصلا برای این کار توصیه نمیشه. برای باز کردن پیچ‌های صندلی باید از آچار آلن استفاده کرد. خب تا من این صندلی رو باز میکنم، اگر کانال رو سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید. خب در نگاه اول مشکلی که به چشم میخوره وجود این پیچ است که سر جاش ثابت نیست و با این قسمت فلزی اصطکاک زیادی داره و احتمال داره که این صداها از این قسمت باشه. برای رفع این مشکل میتونید بین پیچ و بدنه رو گریسکاری کنید و یا از یک واشر پلاستیکی استفاده کنید که البته بنده از روش دوم استفاده میکنم. همونطور که میبینید صداش رو به کلی گرفت، ولی این قسمت بدون رزوه پیچ به بدنه فلزی برخورد میکنه. برای رفع این مشکل بنده از یک تکه وارنیش استفاده میکنم. اگه شما به وارنیش دسترسی نداشتید میتونید از یک تکه شلنگ هم استفاده کنید. وارنیش رو به اندازه دلخواه میبرم و اون رو با حرارت سر جاش قرار میدم. این مشکل هم حل شد. مشکل سومی که اینجا پیدا کردم مربوط به واشری که داخل محفظه پلاستیکی و روی این مهره قرار میگیره هست. این مشکل رو میشه خیلی راحت با گریس حل کرد. این قسمت به دلیل اصطکاک واشر با مهره اینطوری شده. از اونجایی که فنر با این واشر فلزی اصطکاک داره، پس بین این دو رو هم گریس میزنم. بعد از گریسکاری فنر و واشر، این قسمت بدنه رو که پوشش فنر باهاش اصطکاک ایجاد میکنه رو هم گریس میزنم. لولای این قسمت مقداری گریس داره، ولی برای محکم کاری مقداری روغن هم بهش میزنم و بعد بالا پایینش میکنم تا روون شه. خب این اجزا مربوط میشه به قسمت عقب و جلو رفتن تکه‌گاه. این قسمت اگه روغن نداشته باشه موقع عقب و جلو کردن تکه‌گاه خیلی صدا میده. من این رو چند ماه پیش با گریس نسوز و روغن موتور روغن کاری کرده بودم و مشکل صدا دادن این قسمت صندلی حل شد. ولی اگه شما این کار رو کردین و مشکل حل نشد، اینجا دو تا خار داره که اگه اونا رو از این میله جدا کنید کل اجزای این قسمت از هم جدا میشه و در میاد. شما میتونید تمام قطعات این رو تمیز کنید و بعد ببینید که دقیقاً مشکل از کجاست. شاید مشکل از میله این قسمت باشه. برای گریسکاری این قسمت بهتره از یک چوب بستنی یا هر وسیله دیگه‌ای، البته بغیر از انگشت، استفاده کنید و گریس رو به داخل این صفحات فشار بدید و بعد صندلی رو بالا و پایین کنید تا روغن به همه جا آغشته بشه.
زیر صندلی هم یک بولبورینگ وجود داره که نیاز به روغنکاری داره. تا این رو باز میکنم، اگر از ویدیو خوشتون اومد لایک کنید و اگر هنوز سابسکرایب نکردید حتما کانال رو سابسکرایب کنید. خب این قسمت اتصال بین چرخ و پیستون رو قبلا فکر میکردم مشکل از این قسمت هست، بنابراین اون رو جوش دادم ولی مشکل حل نشد. بین خار و بولبورینگ مقداری فاصله هست که با چند تا ضربه چکش میشه این مشکل رو حل کرد. کار من با این قسمت هم تموم شد، پس اون رو میبندم. خب حالا میخوام امتحانش کنم. تقریبا میشه گفت دیگه هیچ صدایی از خودش تولید نمیکنه. یک مقدار صدا داره که اونم مربوط به این چرخا میشه که مشکل مهمی نیست. خب این صدا رو گوش کنید. این صدا مربوط میشه به داخل پیستون و باید پیستون رو باز کنم تا ببینم مشکل دقیقاً از کجاست. برای باز کردن پیستون فقط کافیه این خار رو در بیارید. این صدا رو گوش کنید. دقیقاً همون صداست. این قسمت بولبورینگشه. بعد از در آوردن تمام قطعات، تمام قسمت ها رو به خوبی تمیز میکنم. این ضربه‌گیر داخل پیستون خراب شده و باید تعویض بشه. اطراف پیستون رو تمیز میکنم تا دوباره بتونم اون رو گریسکاری کنم. داخل این سوراخ‌ها رو هم باید تمیز کنم. و بعد با اسپری چربی زودا تمام قطعات رو پاک میکنم. من اینجا یه ضربه‌گیر دیگه دارم که فرقش با قبلی اینه که سوراخ وسطش تنگ‌تره، ولی این هیچ مشکلی رو ایجاد نمیکنه. اول پیستون رو گریسکاری میکنم و بعد ضربه‌گیر رو سر جاش قرار میدم. و بعد بولبورینگ رو سر جاش قرار میدم تا ببینم جای ضربه‌گیر درست هست یا نه. بعد از این تمام قسمت‌های بولبورینگ و ضربه‌گیر رو گریسکاری میکنم.
و داخل این قسمت که پیستون داخلش میره رو هم گریس میزنم. خب کار من با این قسمت تموم شد، پس اونو میبندم. میبینید دیگه هیچ صدایی نمیده، دقیقا شده مثل روز اولش. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگر کانال رو سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید و ویدیو رو لایک کنید. و اگر نظر یا پیشنهادی دارین حتما اون رو تو قسمت کامنت ها به من بگین. تا ویدیوی بعد، بدرود.